کسی نیست این دختر رو ساکت کنه؟ مگه نمیشنوی؟ داره گریه میکنه. بله خانم، بله. برو ببینش. شورشو در آورده. نمیدونم کجا داره پرسه میزنه و این بچه رو همین جوری انداخته گردن ما. رحیم چی شده؟ هیچی. همه چی خوبه؟ سلام خاله. خبر خوب فریده. نقشت داره عالی جواب میده. چطور؟ تا حالا رحیمو اینقدر عصبانی ندیده بودم. اونقدر عصبانی بود که نگو. خب خاله باید بگم اسکندر همه چی رو بهم گفت. آره، نمایش تو اسکندر داره خوب جواب میده. خاله کاش رحیم جانانو امروز از خونه بندازه بیرون. آره میندازه، اما نه به این زودیا. باید بیشتر از این توی آتیشش بدمیم و همه چیز سر وقتش درست میشه. وقتی رحیم جانانو از خونه پرت میکنه بیرون، میخوام با چشای خودم ببینم. میخوام رحیم انقدر توی وجودش از جانان متنفر بشه که حتی اسمشو نبره. وقتی جانان گریه کنه و از اون خونه بره بیرون، دلم خنک میشه و به هدفم میرسم. بذار جانان خانوم بیاد. اون فعلا فقط عشق رحیمو دیده، نه عصبانیتشو. انشالله. این کار چی بود رحیم؟ واقعا ازت انتظار نداشتم. فکر میکنی کارای تو درست بود؟ من چی کار کردم رحیم؟ تو بدون اطلاع من با اسکندر ملاقات داشتی. منظور دقیقاً چیه؟ چی داری میگی رحیم؟ از کی دارید همه ملاقات میکنید؟ رحیم معلوم هست چی داری میگی؟ این کارا چه معنی میده؟ اسکندر دوست منه و اینو تو خوب میدونی. ولی تو همسر منی. بهت گفته بودم به نظرم اون آدم درستی نیست، ولی تو بازم رفتی دیدنش. تو میخوای منو محدود کنی؟ داری به من شک میکنی رحیم؟ تو به من اعتماد نداری؟ بهت شک دارم چون تو به هم دروغ گفتی. من چه دروغی بهت گفتم ها؟ منم باید بدونم چی شده آخه. تو این همه مدت اسکندر رو میدید یا هر بار میپرسیدم انکار میکردی؟ چرا این کار میکردی؟ دارم ازت میپرسم چرا؟ تو چت شده رحیم؟ بعد از ازدواجمون این اولین باریه که اسکندر رو میبینم. بازم داری دروغ میگی. جانان من از دروغ متنفرم. یه لحظه، کی به تو گفته که من اسکندر رو میبینم؟ دیدن اون اسکندر لعنتی مهم نیست. مهم اینه که ناراحتم کردی. به هم دروغ گفتی. به هم خیانت کردی. چرا این کارو کردی؟ چرا این کارو کردی جان؟ روح में लगे हैं कांटे, आँखों में अंधेरे, मेरे हाथ ही ना आए, ख्वाब थे जो मेरे, पास पास रह कर तन्हाई, पूछती है दिल क्यों ये जुदाई, रोक रोक